اگه یه نفر بیاد تو شرکت و بهت بگه من این کسب و کار نوپای خودم رو به قیمت 50 میلیون دلار بهت میفروشم، شما در جواب چی میگی؟ آقای آنتیکو مدیر عامل شرکت قولاسای باستر در جواب این حرف خندید، اما همون خنده گرانترین اشتباه تاریخ تجارت شد، چون اون آدمی که جلوش وایستاده بود کسی نبود جز آقای رید هستینگز، مؤسس شرکت نتفلیکس. امروز که داریم با هم صحبت می‌کنیم، نتفلیکس بیش از 300 میلیون مشترک داره، توی 190 کشور دنیا داره پادشاهی میکنه و درآمدش به نزدیک 39 میلیارد دلار رسیده. اما کمپانی باستر کجاست؟ کلا نابود شده و فقط یه شعبه ازش تو کل دنیا باقی مونده. تا آخر این ویدیو همراه من باش تا بهت بگم این داستان چطور شروع شد و چه چالش‌های عجیبی داشت و چه درس‌های بیزینسی کف بازاری داخلش هست که تو هم میتونی توی کار خودت ازشون استفاده کنی. اگه اولین باره که این چنل رو میبینی، ما اینجا داستان واقعی کمپانی‌های بزرگ رو با اعداد و مدارک واقعی بررسی میکنیم. پس همین الان دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله رو فعال کن تا هیچ ویدیو مستند دیگه‌ای رو از دست ندی. در ضمن میتونی این مستند رو به صورت صوتی در اسپاتیفای، اپل پادکست و کست باکس هم گوش بدی که لینک هاشو توی توضیحات براتون قرار دادیم. بریم سراغ قصه اصلی خودمون. آقای رید یه مهندس نرم افزار باهوش آمریکایی بود که قبل از نتفلیکس شرکت اولش رو به قیمت 750 میلیون دلار فروخته بود. یعنی با جیب پر از پول و ذهن تحلیلگر وارد بازار شد. جرقه ایده از سال 1997 خورد. آقای رید یه فیلم به اسم آپولو 3 رو از مغازه‌های باستر اجاره کرد، اما فیلم رو دیر برگردون و مجبور شد 40 دلار جریمه دیر کرد بده. خودش میگه اونقدر از این جریمه خجالت کشیدم که اصلا دوست نداشتم و همسرم اعلام کنم چقدر پول دور ریختم. همونجا یه سوال بزرگ تو ذهنش شکل گرفت: چرا اجاره کردن فیلم باید انقدر دردسر و جریمه داشته باشه؟ البته بعدها آقای رید و شریکش اعتراف کردن که این قصه جریمه یه روایت ساده شده برای مردم بود، یعنی برای مردم جا افتاده بود که اگه فیلم رو دیر بدی باید جریمه بدی. اصل ماجرا این بود که اونها کف بازار رو نگاه کردن و دیدن اینترنت داره بزرگ میشه و میخواستن مثل آمازون یک کسب و کار آنلاین راه بندازن. نشستن فکر کردن که چی رو میشه راحت و آنلاین فروخت یا کرایه داد. رسیدن به دیویدی، چون دیویدی تازه وارد بازار شده بود و سبک بود و توی پاکت پستی جا میشد و مردم هم عاشق فیلم دیدن بودن. اونها سال 1998 سایت رو با 925 تا فیلم راه اندازی کردن. مدلشون خیلی ساده بود. آنلاین فیلم رو انتخاب میکردی و پست میشد به آدرس شما. هر چقدر دوست داشتی نگه میداشتی و بعد به همراه یه پاکت رایگان برای شرکت ارسال میکردی. اینجا نتفلیکس یک کار انقلابی کرد و رفت سراغ مدل اشتراک. یعنی به جایی که مشتری هر بار برای کرایه فیلم پول بده، ماهانه یه مبلغ ثابت رو پرداخت میکرد و به کل خدمات دسترسی نامحدود داشت. این مدل 3 تا مزیت بمبی داشت. اول اینکه درآمدت پیش بینی پذیر میشه و میدونی ماه بعد چقدر پول تو حسابته. دوم، مشتری حس میکنه که ارزش بیشتری دریافت میکنه. سوم، وقتی مشتری پول ماهانه رو داده بیشتر استفاده میکنه و به بیزینست وابسته تر میشه. بذار یه مثال کف بازاری برات بزنم که بهتر برات جا بیفته. فکر کن رفتی باشگاه بدنسازی ثبت نام کردی. اگه قرار باشه هر جلسه جداگانه پول بدی، شاید هفته یه بار هم نری. ولی وقتی اشتراک ماهانه میخری، حتی اگه حال نداشته باشی هم پا میشی میری، چون میگی پولم داره از بین میره. همین حس مشتری رو برات وفادار نگه میداره. نتفلیکس این رو فهمید، اما باستر اصلا نتونست این طرز فکر رو درک کنه. سال 2000 حباب شرکت‌های اینترنتی ترکید و نتفلیکس هم افتاد تو ضرر و کلاً 300,000 تا مشترک داشت. آقای رید و شریکش رفتن سراغ مدیر عامل باستر که اون زمان 9,000 تا شعبه و 6 میلیارد دلار درآمد داشت. آقای رید پیشنهاد داد که نتفلیکس رو با قیمت 50 میلیون دلار بخرن، اما مدیر عامل باستر اونها رو مسخره کرد
و گفت این یک کار حاشیه‌ایه و ارزشی نداره. آقای رید از جلسه اومد بیرون و تصمیم گرفت خودش راه رو ادامه بده. نتفلیکس اینجا کاری کرد که شرکت باستر هرگز جرأت و جسارتش رو نداشت. اونها جریمه دیرکرد فیلم رو کلاً حذف کردن. این یعنی مزیت رقابتی، یعنی حل کردن دقیقاً همون دردی که مشتری از دست رقیبت داره اذیت میشه. شرکت باستر سالی میلیون‌ها دلار از این جریمه ها درآمد داشت و دلش نمیومد حذفش کنه، اما نتفلیکس با حذف این درد مشتریای شرکت باستر رو قاپید. دقیقا مثل اسنپ و تپسی خودمون. قدیم ها آژانس های تلفنی دیر می اومدن، قیمت ها مشخص نبود و راننده ها بعضا رفتار خوبی نداشتن. اما اسنپ چی کار کرد؟ اسنپ اومد و گفت قیمت از قبل مشخصه و ردیابی میشی و میتونی نظر بدی و شکایت کنی. با حل کردن درد قدیمی مردم بازار رو مال خودش کرد. سال 2007 نتفلیکس قدم بعدی رو برداشت و سرویس استریمینگ یا همون پخش آنلاین رو راه اندازی کرد، چون دید سرعت اینترنت خانگی رو به افزایشه و لپتاپ ها دارن همه گیر میشن. این یعنی نوآوری مخرب، یعنی تکنولوژی جدیدی که کل قانون یک صنعت رو زیر رو میکنه. نتفلیکس با این کار کل بازار رسانه، تلویزیون و سینما رو تکون داد. یادت بیاد اون قدیما نوار کاست و ویدیو بود، بعد CD اومد و نوار حذف شد، بعد MP3 اومد و CD حذف شد و در نهایت استریمینگ اومد و همه چیز رو عوض کرد. در تجارت هر کسی زودتر آینده رو ببینه برنده است و نتفلیکس همون نفر اول بود. البته مسیر نتفلیکس بی اشتباه نبود. سال 2011 آقای رید هاستینگز یه اشتباه بزرگ کرد و خواست بخش DVD پستی و پخش آنلاین رو از هم جدا کنه و قیمت‌ها رو افزایش بده. مشتری‌ها عصبانی شدن و در عرض چند ماه شرکت نتفلیکس 800,000 تا مشترک رو از دست داد و سهامش 77% سقوط کرد. اما آقای رید لجبازی نکرد، فوری اومد جلوی دوربین، رسما عذرخواهی کرد از مشتری‌ها، طرح رو کامل کنسل کرد و شرکت رو یک پارچه نگه داشت. این یعنی چابکی سازمان، یعنی چقدر سریع میتونی اشتباهت رو قبول کنی و برگردی تو مسیر اصلی شرکت. شما فکر کن یه مغازه‌دار محلی یهو قیمت‌هاش رو 30% افزایش بده و مشتری‌ها ناراحت میشن و دیگه از اون خرید نمیکنن. اگه لجبازی کنه کارش تمومه، اما اگه زود متوجه بشه و قیمت‌ها رو معقول کنه مشتری‌ها دوباره شروع به خرید میکنن. نتفلیکس هم لجبازی نکرد و نجات پیدا کرد. سال 2013 نتفلیکس بمب آخرش رو منفجر کرد و سریال معروف هاوس آف کاردز رو خودش ساخت، یعنی اولین سریال اختصاصی خودش. این استراتژی در علم بیزینس یعنی یک پارچه سازی عمودی، یعنی به جای اینکه فقط پخش کننده باشی و محتوا رو از استودیوهای دیگه بخری، خودت وارد زنجیره تولید بشی تا به کسی وابسته نباشی. اینطوری هم هزینه ها کنترل شد، هم محتوای انحصاری تولید کردن که مشتری مجبور باشه فقط به خاطر اون بیاد توی نتفلیکس. مثل رستورانی که قبلا مواد اولیه‌اش رو از بازار می‌خرید، اما حالا خودش یه مزرعه اختصاصی رو انداخته که دیگه نگران قیمت بازار نیست، نگران کیفیت و غذاهایی که میپزه نیست و هیچ رقیبی در این حوزه در منطقه خودش شاید نداشته باشه که با کیفیت و قیمت اون سرویس غذا رو ارائه بده به مشتریان. امروز نتفلیکس غول بی‌رقیب دنیاست و جالب اینجاست که چند سال پیش نتفلیکس مستندی درباره همون آخرین شعبه باقی مونده شرکت باستر ساخت. یعنی رقیبت رو خاکستر کردی، بعد داستان نابودیش رو هم خودت مستند کردی و ازش پول درآوردی. داستان آقای رید هاستینگز به ما یاد میده که چطور یه درد ساده مثل جریمه $40 میتونه یه ایده یک امپراتوری میلیارد دلاری باشه. حالا من از شما یه سوالی دارم، توی کسب و کار خودت اون جریمه که دیر کرده چیه؟ یعنی چه دردی یا چه مشکلی هست که مشتریات ازش کلافن و تو میتونی با حل کردنشون بازار رو برای خودت کنی؟
برام توی کامنت ها بنویس. اگه این مستند برات مفید بود حتما اون رو برای یکی از دوستای علاقه‌مند به بیزینس بفرست، چون همین حمایت کوچیک تو به رشد کانال وبX24 کمک بزرگی میکنه. لایک و سابسکرایب یادت نره و یادت باشه که پادکست های صوتی ما رو هم زمان رانندگی یا کار میتونی توی اسپاتیفای، کست باکس یا اپل پادکست گوش بدی که لینک هاشو پایین برات پین میکنم. تا مستند بعدی، زندگیتون سراسر برکت و ثروت و شادی.